قبل از انقلاب که تجربه های یه نوع دانشکده‌ای یا میشه گفت یه جستجویی بود که در حول همون فعالیت‌های تالارغنجیز بود که میشه بیشتر گفت یه جور رفتاری آموزشی بود برای من. ولی از بعد از انقلاب که برگشتم که آغازشان شاید تو خود زندان بود. البته اونجا ما امکانات زیادی نداشتیم ولی با کار کردن روی همین کاغذ و اینا، حتی من خاطرم در دوران بازجویی که در سلول انفرادی بودم رو همون پاکت‌هایی که میوه برای ما گاهی ها میدادن توش با یه خودکاری که به هر حال یه جوری از دوران بازجویی بلند کرده بودیم مثلا شروع کردیم دوباره به نقاشی کردن. در دوران پایان اون وقتی رفتیم بعد از پایان دادگاه به زندان گوهردش، اونجا یه امکانات بیشتری شد در حد کاغذ و در حد مدادی و اینا و خودکاری اینا امکان بیشتر شد و من یه کارایی رو میکردم. البته یکی از چیزایی که اونجا بود گاهی خود ما رو پارچه مثلا نقاشی میکردیم، پارچه چلوان لباسا که حالا یکی دو سه تاش از یا با گلدوزی این کارو انجام میدادیم. البته یه مقدار زیاده هم من کار کرده بودم رو پارچه با رنگ و این یه آبرنگ خیلی کوچولویی رسیده بود به دستمون و یه مرکبایی هم خود اونجا داشتیم، یه ترکیباتی از رنگ کوچک اینا رو پارچه میکردم که متاسفانه به دلایلی از بین مجبور شدیم بردیم. اولین گروه کارهای بعد از زندانم یک کاریست که تحت عنوان توپ و درخته. این درخت خطای عمودیه که میشه گفت تداعی درخت رو میکنه و توپ‌های رنگی که هست. اون توپ‌های رنگی برای من یه جور تداعی بچه‌هایی که با این توپ‌ها بازی میکردن و دیگه نیستن بعد از سال 67 و اون درخت‌ها که درخت‌های خیلی سیاه بیشتر تنه‌های دراز بود، بعدها یعنی خودم به من یه دونه تماشاچی که بهشون نگاه میکردم میدونم اینا یه جور تداعی همون خطوط زندان عمودی که مثل این توپا ازش اومدن بیرون. بعد از همون دوره اول که توپا و درخت‌ها و توش یه دوره دارم که همین توپا و خارهاست که باز یه جور شاید بعد از اون شادی یا که آدم به هر حال بعد از زندان داره در این که توش شادی‌های داشت غمی هم توش بود، میشه گفتش دوره خارها دوباره همون اتفاقات بیرون بود دیگه. همیشه این انعکاساتی از شرایط اجتماعی اینا تو کارام هست و بوده، نه به مفهوم خیلی آمدانه و آگاهانه، دوست ندارم اونجور، ولی من یک نگاهی دارم به این مسئله. باز من کارهای مختلفی کردم، الان اونجور با تمرکز نمیتونم بگم اینا. من دورایی دارم که الان اینجا مثلا یکی از کارا اونه، باز همیشه تو همه اینا یه کنجه تو اون دوره هم هست، یه مقدار از کارام از اون توپا تو یه کنجای یه توپ تنها مثلا، یا که باز به نوعی ذهن من همون کنج گوشه‌های تاریک سلوله. باز یه دوران دیگه که اسکلت‌های حیوانات به تمثیل وارد میشه، همیشه مثلا منظری است از بیرون، یه موقعیتی در داخل، میزی اسکلتی، مایه به خاک افتاده‌ای، همچین مواردی هست. یه دوره دیگه باز دارم، این دورهایی که مثلا حالا بعد از اینا
دورای آهنمه که باز این آهنا مجسمه آهنیم برمیگرده به همون خارا، ولی نحوه عملش فرق کرده دیگه. تیزی های مثلثی فلزی هست منحنی ها و این تیزی ها خیلی استریزه شده یا خلاصه شده، یعنی نگاه مدرن به همون فرماست، اون فرمای منحنی و فرمای تیز توی کارهای دوره آهن. باز یه دوره دوباره مسئله این شیطان ها اومد وسط که همینا که میبینین مضمونش از اون شعر عقاب ظلم گسترده بال بر فراز شرمار مولویه. شیطان ها همون عقاب ظلمن برای من که این پایه ها بیشتر یه نوع تداعی همون بلوک های ساختمانی، هشت‌های ساختمانی. الان باز یه مقدار کار تو همین رابطه دارم که حالا برمیگرده به خاطرات گذشته من. یه مقدار کارم که البته حالا اگه موقع تشریف این کنار داشتم میدم، مضمونش این صورت های اسید پاشیده هاست. یه سری کار دارم انجام میدم تحت عنوان ساخت اصفهان، صورت های زنایی که البته با آهن و فلزه، حالا ولی یه نوعی برای خود من چهره های مثل شده است که در اثر اسیده. در کنارش این مقدار کاران دارم که ادامه باز از همیناست و ادامه از همون نقاشی هایی که در واقع بعد از آزادی مثلا توی دورانی داشتم.